Hello. سلام. We're back in the Jonah series. برگشتیم با یه ویدیو دیگه درباره کتاب یونس. So you want to be in Jonah chapter 1. امروز کتاب یونس هستیم باب 1 صفحه 1196. And we're going to recap the story up till this point, the end of chapter 1. میخوایم داستانی رو که با هم توی ویدیوی قبل خونده بودیم رو دوره کنیم، مرور کنیم تا انتهای باب 1 یونس. So, Jonah had been asked by God to go to Nineveh. خدا از یونس خواسته بود که بره سمت نینوا. Nineveh was the capital of the Assyrian Empire. که میدونیم نینوا پایتخت امپراتوری آشور بود. A very dangerous and very powerful empire which was near to where Israel was. یک امپراتوری خیلی خطرناک و قدرتمند که نزدیکی اسرائیل هستش. And which was starting to invade other nations and take their land. کسانی بودن که این امپراتوری کسی بودش که داشتش تمام اطرافشون رو براشون حمله میکرد و زمین‌ها و مناطق اونها رو برای خودشون میگرفتن. And God told Jonah to go and preach there to tell them to repent. خدا هم به یونس میگه که بره به نینوا بهشون بشارت بده تا توبه کنن. Jonah was a prophet in Israel. یونس خب اون موقع یک نبی بود توی اسرائیل. And Jonah refuses and runs away. یونس قبول نمیکنه و فرار میکنه، اون سمتی که خدا میگه نمیره. And he got on a boat to try and go far away from God and from Israel. سوار یه قایق میشه که بره به دورترین منطقه که از خدا و از اسرائیل دور بشه. But God wasn't having that. ولی خدا چنین چیزی رو نمیخواست. God started this great storm up, maybe to try and make Jonah see he'd done the wrong thing and choose to come back. خدا کاری میکنه که طوفان بزرگی شدیدی راه بیفته وقتی که یونس توی دریا بوده تا اینطوری بهش نشون بده که کارش اشتباهه و بیارتش دوباره برش گردونتش به سمت خودش. And Jonah knew this was what God was doing. یونس هم میدونست که این کار از طرف خدا هستش. But he refused to go back and just said to the other people on the boat, if you want to save yourselves, you'll have to throw me overboard. ولی با وجود اینکه میدونه خدا داره این کار میکنه بازم نمیخواد برگرده و به آدمای دیگه‌ای که توی اون کشتی بودن میگه اگر میخوان نجات پیدا کنید باید من رو بندازین تو آب. So he didn't want the others on the boat to die. پس نمیخواست که آدمای دیگه‌ای که داخل کشتی هستن بمیرن. But he didn't want to repent and go back to do what God wanted. ولی نمیخواست هم که خودش توبه کنه و به سمت خدا برگرده و کاری که خدا میگه رو انجام بده. And essentially he says, I'd rather die than do that. So he asks and says, throw me over. در نهایت خب تصمیم میگه که من حتی ترجیح میدم که بمیرم تا اینکه بخوام برگردم به سمت اون چیزی که خدا میگه و واسه همین میگه که منو بندازین تو آب. And it says they threw him over and the sea became calm. در نهایت داستان دیدیم که اونها هم انداختنش داخل آب دریا و بعد طوفان دریا آروم شد. And it looks like Jonah's going to die and just die and that's it. به نظر میرسه که الان که یونس رو انداختن توی دریا خب قراره بمیره و دیگه اون پایان زندگیش باشه. So let's continue with the story and see what happened. بیاین داستان رو با هم ادامه بدیم ببینیم که چه اتفاقی براش میفته. So let's read verse 17 of chapter 1. یونس باب 1 آیه 17 رو میخونیم. آنگاه خداوند ماهی بزرگی برگماشت تا یونس را فرو بلعد و یونس 3 روز و 3 شب در شکم ماهی بود. So in fact Jonah it seems didn't drown but a big fish swallowed him. پس به نظر میرسه که یونس غرق نشد بلکه یه ماهی بزرگی اون رو بلعید. It almost reads as if as soon as they throw Jonah overboard there's a big fish which grabs him and then he's safe. انگار مثلا همون موقعی که مردم یونس رو به آب انداختن همون موقع هم یه ماهی بزرگی اون رو بلعید و اینطوری نجات پیدا کرد، یعنی تو امنیت بود. And it says he was in the fish's belly for 3 days and 3 nights. و تو این آیه گفته که به مدت 3 شب و 3 روز یونس در شکم اون ماهی موند. So what's actually happening here? چه اتفاقی اینجا داره میفته؟ Well, chapter 2 tells us. توی باب 2 توضیح میده برامون این قضیه رو. First of all, verse 1. آیه 1 باب 2 یونس رو میخونیم. و یونس از شکم ماهی نزد یهوه خدای خود دعا کرد. So after 3 days and 3 nights of being in the fish, he prays to God. پس بعد از 3 شب و 3 روزی که در شکم ماهی بود در نهایت دعا میکنه به درگاه خدا. And this prayer tells us a lot of things. که این دعا خودش کلی توش حرف هست برای گفتن که کلی چیز ازش یاد میگیریم.
It tells us what actually happened to Jonah when they threw him off. حتی توضیح میده در حقیقت که چه اتفاقی برای یونس افتاد وقتی افتادش توی آب، انداختنش توی آب. And it also tells us about the spiritual journey that Jonah goes through in his head. و همینطور نشون میده که یونس تو فکر خودش چه مسیری رو داشته طی می‌کرده. And what we see is that Jonah actually, he didn't just get swallowed by the fish straight away. He had a very bad experience beforehand. و اینجا متوجه میشیم توی آیاتی که حالا قراره بخونیم که بلافاصله ماهی اون رو نبلعید، بلکه تجربه خیلی بدی رو اونجا تجربه کرد. So let's read his prayer. بیاین دعاش رو با هم بخونیم ببینیم که چی داره میگه. First of all, verse 2. آیه 2 رو اول میخونیم و گفت در تنگی خیش نزد خداوند فریاد برآوردم و او مرا مستجاب فرمود. از شکم حاویه فریاد کمک سر دادم و تو آواز مرا شنیدی. Remember, Jonah, it appears, would rather die than do what God wanted. یادتون میاد که قبل از این که بندازنش تو آب ترجیح میداد که بمیره تا اینکه بخواد به سمت اون کاری که خدا ازش خواسته بره. But now when he's praying about that and talking about that a few days later, it appears that when he got thrown into the sea, that actually changed. ولی الان که داره دعا میکنه بعد از 3 شب و 3 روز داره نشون میده که اون فکر اولیش تغییر کرده، نمیخواد بمیره. He says, when I was distressed, I cried out to God. میگه وقتی که توی اضطراب بودم و ناراحت بودم و توی مشکلات بودم دعا کردم، به درگاه خدا فریاد برآوردم. He says, from deep in the pit of the dead, I cried to you and you heard me. و میگه از اون عمق و ژرفای مرگ دعا کردم و تو منو شنیدی. Verse 3. حالا یه 3 رو میخونیم. مرا به ژرفا افکنده بودی، به قعر دریاها، سیلابها مرا احاطه کرد و همه موج و خیزابهایت مرا در نوردید. So he says, look, you hurled me into the depths. All the waves went over me. He was drowning under the water. میگه من توی عمق آبها بودم و داشتم غرق میشدم. And this starts him to really think about what he's done. و این باعث میشه که یونس به کاری که کرده فکر کنه واقعا. Verse 4. آیه 4 رو میخونیم. گفتم از چشم تو افتادم، چگونه دیگر بار بر قدس تو خواهم نگریست. It seems when he realizes that God has almost put him out of his sight, that he's going to die, he has a change of heart. و پس به نظر میرسه وقتی که دیگه به اون مرحله رسید که خدا دیگه یونس رو دیگه کنار گذاشته و به نظر میرسه که قراره دیگه بمیره، اونجاست که قلبش، افکارش و نظر یونس تغییر میکنه. His love for God comes back into his mind. اون محبتی که برای خدا داشت دوباره به ذهنش میاد، دوباره یادآور میشه براش. And he says, I'll look to you again. و با خودش میگه که دوباره به تو نگاه میکنم. And then let's read verses 5 and 6. حالا آیات 5 و 6 رو میخونیم. آبهای خروشان جانم را تهدید کرد، ژرفا مرا در میان گرفت، خزه ها گرد سرم تنید، به بن کوه ها فرود رفتم و زمین برای همیشه در بندم کشید. اما تو حیاتم را از گور برکشیدی، تو ای یهوه خدای من. So it looks as if he went right down to the depths of the sea. پس به نظر میرسه که حتی تو عمق دریا هم رفت، پایین ترین نقطه از دریا رفت. He says, I was surrounded by the deep water. چون میگه که توی اون عمق دریا و توی ژرفا افتاده بودم و آبها همه من رو احاطه کرده بود. Like seaweed was wrapped around my head. و میگه تمام اون خزه ها هم همه دور سر من پیچیده شده بود. It's almost as if he's talking about being right down to the depths of the sea and he knows he's going to die. جوری که داره تعریف میکنه داره به ما این تصویر رو نشون میده که انگار دقیقاً تو عمق آب هستش، تو عمق دریا هستش و دیگه میدونه که قراره اونجا بمیره. But he says God brought him up from this. ولی در نهایت میگه که خدا نجاتش داد، خدا اون رو بیرون کشید. And then verse 7. حالا یه 7 رو میخونیم. چون جانم در اندرونم بیهوش میشد، خداوند را یاد کردم. دعایم به درگاه تو بلند شد و به معبد مقدس تو رسید. So he says, when I was about to die, when my life was going, that's when I remembered you. پس میگه اون لحظه‌ای که داشتم میمردم، اون لحظه‌ای که دیگه میدونستم دیگه آخر زندگیمه، اونجا بود که دعا کردم. And my prayer came to you. و دعای من به گوش تو رسید. So we can work out what happened to Jonah. پس اینجوری متوجه میشیم که چه اتفاقی براش افتاد.
He got thrown into the sea. He would rather that than doing what God wanted him. انداختنش توی دریا، یعنی خودش ترجیح داد که بیفته توی آب، پرتش کنن توی آب و بمیره تا اینکه خواست خدا رو انجام بده. And the waves and the storm and the water sucked him down. موج داشت و طوفانی بود آب و همینها باعث شد که یونس به عمق آب فرو بره. And he was drowning to death. داشت غرق میشد، در حد مرگ پیش رفت. But right just before he's going to die, he suddenly realizes what an idiot he's been. ولی دقیقاً قبل از اینکه بمیره تو لحظات آخر متوجه شد که چقدر رفتارش اشتباه بوده. He realizes he'd rather do what God wants rather than be banished from God's sight. اینجا متوجه میشه که چقدر کارش احمقانه بود و اینجاست که به این نتیجه میرسه، ترجیح میده که سمت خدا باشه و کاری که خدا ازش خواسته رو انجام بده. So as he's maybe breathing in water, about to die, he prays to God to say, "Save me, I will come back to you." پس وقتی که دیگه آخرین لحظات بود و داشته غرق میشده، دعا میکنه به درگاه خدا. And that's when the fish comes. و همون موقع است که اون ماهی بزرگ میاد. The fish swallows him and he's in the fish but he's not drowning in the water. اون ماهی یونس رو میبلعه و یونس دیگه توی اون عمق دریا و بین آبها نیستش، توی شکم ماهیه. God stops him from drowning by having him in the fish. خدا اینطوری کاری میکنه که یونس غرق نشه و درون ماهی سالم بمونه. And it stops him from actually dying. و اینطوری هم خب دیگه نمیمیره. And then he's just in there for 3 days and 3 nights thinking. و به مدت 3 شب و 3 روز یونس در شکم ماهی میمونه و اونجا فکر میکنه. And he realizes that he needs to turn back to God. و متوجه میشه که باید به سمت خدا برگرده. And so he recounts and tells this to God in a prayer. پس توی قالب دعا به خدا این رو اعتراف میکنه و بهش میگه. And then makes a promise to God. و بعد به خدا قول میده. Verses 8 and 9. آیات 8 و 9 رو میخونیم. آنان که بت‌های بی ارزش را عبادت می‌کنند و وفاداری خیش را ترک می‌گویند، اما من با آواز شکرگزاری برای تو قربانی خواهم کرد و نذرم را ادا خواهم نمود. نجات از آن خداوند است. He says, look, I'm going to turn to you again and what I vowed I will do. پس میگه که به سمتت برمیگردم و اون چیزی رو که بهت قول دادم و عهد بستم رو انجام میدم. And he recommits himself to God. و دوباره خودش رو متعهد میکنه به خدا. And then verse 10. حالا آیه 10. پس خداوند ماهی را امر فرمود و ماهی یونس را بر زمین خشک قی کرد. And Jonah has now repented and he gets saved and ejected onto the land. پس توبه کرده دیگه یونس و الان دیگه نجات پیدا کرده و اون ماهی یونس رو پرت کرده به خشکی. He's learned a very valuable lesson. واقعا یک درس خیلی ارزشمندی رو اینجا یاد گرفت یونس. And even though he went through a lot, he's come back to God and finally decided to do the right thing. با وجود اینکه سختی‌های خیلی زیادی رو پشت سر گذاشت، در نهایت متوجه شد و به سمت خدا برگشت. And let's just read the first 2 verses of chapter 3. دعایه اول باب 3 رو میخونیم. آنگاه کلام خداوند بار دوم بر یونس نازل شده گفت برخیز و به نینوا شهر بزرگ برو و پیامی را که به تو میگویم بدان ندا کن. So, Jonah's exactly back where he was before at the start of chapter 1. پس برمیگرده دقیقاً همون جایی که به همون اول، یعنی همون جایی که اول باب 1 بود. After everything he's gone through, God gives him the same message. بعد از تمامی این سختی هایی که پشت سر میذاره دوباره میرسه به همون پله اول که خدا بهش چیزی رو میگه و ازش چیزی رو میخواد که انجام بده. And he tells him, go and preach to Nineveh. بهش میگه دوباره میگه برو به نینوا و بهشون بشارت بده. And it says Jonah goes and does it. و یونس هم میره به اونجا و بهشون کلام رو بشارت میده. We can see that in verse 3. تو آیه 3 میخونیم. یونس برخاست و مطابق کلام خداوند به نینوا رفت. نینوا شهری بسیار بزرگ بود که دیدار از آن 3 روز به طول می انجامید. Now next video we'll see what happens when Jonah actually gets to Nineveh. توی ویدئوی بعدی با هم میبینیم که وقتی میره به نینوا چه اتفاقاتی میفته. But think about this. ولی به این موضوع فکر کنین. How much easier would it have been for Jonah if he'd just done this in the first place? فکر کنید که اگر از همون اول این کار رو انجام میداد چقدر همه چیز براش ساده تر و آسون تر میشد.
In chapter 3 he gets exactly the same command. Go to Nineveh and give it the message. توی باب 3 دقیقاً همون پیامی که خدا یک بار بهش داده بود تکرار میشه. بهش میگه که برو سمت نینوا و به مردم بشارت بده. He could have saved himself so much trouble if he'd just done that in the first place. اگر از همون اول کاری رو که خدا ازش خواسته بود رو انجام میداد این همه بلا سرش نمیومد. And it's a lesson that when we know the right thing to do, let's do it for God, because if we don't, it always just leads to trouble. درسی که از این قسمت میگیریم اینه که وقتی که میدونیم باید برای خدا چی کار کنیم بهتره که از همون اول انجامش بدیم وگرنه میدونیم که مشکلات زیادی برامون به وجود میاد. But Jonah wasn't an evil man. ولی یونس یه آدم شریر و بد نبود. He did love God. That's why he repented when he realized he was going to be cast out from God's sight. خدا رو دوست داشت، به خدا ایمان داشت و اینجا بود که دیدیم وقتی داشت میمرد برگشت به سمت خدا و دعا کرد و این محبت درش وجود داشت. And you can tell from his prayer he's a faithful man. حتی از دعایی هم که کرده متوجه میشیم که آدم ایمانداری بود. He's full of praise for God. پر از ستایش برای خدا بود. And actually lots of the things he says he's quoting from other psalms in the Old Testament. و حتی خیلی از چیزهایی رو که داره اینجا یونس میگه از قسمت‌های مختلف مزامیر رو اینها داره اونها رو قید میکنه، نقل میکنه. So he knows God and his word very well. پس یعنی خدا و کلام خدا رو به خوبی میشناسه. So why did this prophet of God who loved God and knew his word so well not want to do what God asked him? پس چرا این نبی خدا که هم خدا رو دوست داره و هم با کلامش به خوبی آشناست نخواست از همون اول کاری که ازش میخواد رو انجام بده؟ Why didn't he want to go to Nineveh and preach to them? چرا نخواست به نینوا بره و بهشون بشارت بده؟ We'll find out why in the next video. در ویدئوی بعدی جواب این سوال رو پیدا میکنیم. But that's the end of Jonah for today. این انتهای این قسمت از داستان یونس بود. But there's one more thing. ولی یه موضوع دیگه هم هستش اینجا. Come to Matthew chapter 12. به متی باب 12 نگاه کنیم. Because Jesus talks about Jonah. چون در متی باب 12 عیسی مسیح هم در رابطه با یونس صحبت کرده. صفحه 1270. It's in Matthew chapter 12, and first of all we're going to read verse 38 to give the context. باب 12 و آیه 38 رو اول میخونیم که یک مقدمه رو دستمون بیاد که تو این آیات چه خبر بوده. آنگاه عده‌ای از علمای دین و فریسیان به او گفتند استاد میخواهیم آیتی از تو ببینیم. So these teachers of the law said, prove you're the Christ, prove you're from God, show us a miraculous sign. پس بازم اون علمای مذهبیشون اومدن و بهش گفتن که به ما یه نشونه بده، به ما ثابت کن که از سمت خدایی. And look at verse 39. حالا یه 39 رو میخونیم. پاسخ داد نسل شرارت پیشه و زناکار آیتی میخواهند، اما آیتی به دیشان داده نخواهد شد جز آیت یونس نبی. Jesus says a wicked generation looks for a sign. پس عیسی میگه که یک نسل شریره که دنبال نشونه میگرده. He was telling them they shouldn't ask for a sign. They should be able to tell from his behavior and him that he was from God. با این حرف داره بهشون میگه که نباید دنبال نشونه باشن، باید از دیدن خود عیسی و رفتارهای عیسی متوجه بشن که عیسی از سمت خداست. But he says you will get one sign, the sign of Jonah. ولی باز بهشون میگه که یه نشونه بهتون داده میشه، اون هم نشونه آیت یونس نبی هستش. So what is the sign of Jonah? چی هست این نشونه یونس نبی؟ It's verse 40. تو آیه 40 میگه زیرا همان گونه که یونس 3 روز و 3 شب در شکم ماهی بزرگی بود، پسر انسان نیز 3 روز و 3 شب در دل زمین خواهد بود. So Jesus looks at Jonah being 3 days and 3 nights in the fish. پس عیسی داره در رابطه با یونس که 3 شب و 3 روز در ماهی بوده صحبت میکنه. And says this was actually written to foreshadow me. و داره میگه که این قضیه در حقیقت اون موقع نوشته شد که یه جورایی به من اشاره کنه. Not that Jesus disobeyed God or anything like that. این به این معنی نیستش که داره در رابطه با نافرمانی عیسی و اینها میگه، از این جهت منظورش نبوده. But he was showing them he had that same experience that Jonah did, cast down into the very depths of death. بلکه اون 3 شبانه روز رو میگه که عیسی هم مثل یونس به قعر زمین رفت و 3 شبانه روز در دل زمین بود. And in the grave for 3 days, 3 nights. که دقیقاً مثل یونس 3 شب و 3 روز در قبر موند.
until just like the whale spat Jonah out, the grave spat Jesus out. دقیقاً مثل اون ماهی بزرگی که یونس رو از دهان خودش پرت کرد به خشکی، زمین هم قبر هم عیسی رو بعد از 3 شبانه روز به بیرون پرت کرد. Because the grave could not hold Jesus. چون قبر نمیتونست عیسی رو در خودش حفظ کنه، نگه داره. So he says to the Jews, he says, you will get one sign, and that sign would be his death and resurrection. پس اینطوری داره بهشون میگه که فقط یه نشونه بهتون داده میشه و اون نشونه هم در رابطه با مرگ و رستاخیزش هستش. And that sign of Jonah is still the sign which convinces us of Jesus, of his resurrection and our hope. و اون نشانه‌ای که در یونس میبینیم برای ماها هم مثل یک امید میمونه و ما رو به یاد عیسی میندازه که چطور مرد و زندگی شد و ما چه امیدی میتونیم ازش داشته باشیم. So join us next time for the final video. پس توی ویدئوی بعدی میبینیمتون. Thank you. مرسی.